آیا تا حالا مادری رو دیدی که اجازه نمیدهد پسرش مستقل شود؟ مادری که همه عشق و توجه پسرش را فقط برای خودش میخواهد. یک بند نامرئی. یوکاسته. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به بررسی مفهوم عقده یوکاسته در روانشناسی میپردازیم. عشق و وابستگی شدید مادر به فرزند پسر خود که از یکی از افسانه‌های اساطیر یونان برخاسته است. برای درک بهتر و عمیق‌تر این مفهوم ابتدا به افسانه یوکاسته گوش فرا یوکاسته ملکه تبس و همسرش لاوس پیشگویی وحشتناکی شنیدند. پسرشان پدر را خواهد کشت و با مادرش ازدواج خواهد کرد. وقتی پسرشان به دنیا آمد، لاوس دستور داد نوزاد را در کوهستان رها کنند تا بمیرد. اما چوپانی کودک را نجات داد و او را به پادشاه کورنتوس داد که فرزندی نداشت. کودک را اودیپ نامیدند. وقتی اودیپ بزرگ شد، همان پیشگویی را شنید. برای فرار از سرنوشت از کریتوس گریخت، چون فکر میکرد او پدرش است. در راه در یک دعوا و نزاع مردی را کشت، غافل از اینکه پدر واقعیش لاوس بود. اودیپ با حل معمای ابوالهول قهرمان تبس شد و با یوکاسته ملکه بیوه ازدواج کرد. آنها سالها با هم زندگی کردند و صاحب 4 فرزند شدند، 2 پسر و 2 دختر. سالها بعد وقتی طاعون سراسر تبس را فرا گرفت، اودیپ علت را جستجو کرد و با حقیقت تلخی مواجه شد. او پدرش را کشته بود و با مادرش ازدواج کرده بود و فرزندانش حاصل ازدواج او با مادرش بود. یوکاسته وقتی فهمید همسرش همان پسرش است، از شرم خود را حلق آویز کرد. اودیپ چشمان خود را کور و خود را از شهر تبعید نمود. نام یوکاسته در زبان یونانی به معنای زن خالص و نورانی، ولی در این افسانه یوکاسته دچار عشقی تاریک و ظلمانی شده بود. و اما در روانشناسی اصطلاح روان اسطوره‌ای عقده یوکاسته. اصطلاح عقده یوکاسته را نخستین بار ریموند دو ساسور، روانکاو سوئیسی، در سال 1920 در مقاله‌ای با عنوان عقده یوکاسته معرفی کرد. ساسور در این مقاله اشاره کرد که فروید در تبیین عقده اودیپ و علاقه جنسی پسر به مادر بسیار موفق بوده است، اما وابستگی جنسی مادر به پسر و تمایلات ناخودآگاه او کمتر مورد توجه قرار گرفته است. او گفت گاهی مادر پسرش را نه فقط فرزند بلکه جایگزین عشق از دست رفته می داند. همچنین تئودور ریک، روانکاو مشهور، معتقد بود که بروز عقده یوکاسته در مادران یکی از دلایل عمده روان رنجوری در آنهاست. به نظر این روانکاو یکی از دلایل مهم یا حتی مهمترین دلیل بروز این اختلال روانی تجربه عشقی ناکام یا ناموفق است و تحت تاثیر آن مادر به فرزند خود اجازه استقلال نمی‌دهد. تفاوت عشق مادرانه و عقده یوکاسته در چیست؟ در وضعیت طبیعی مادر بیش از هر چیز برای حمایت و حفاظت پسرش تلاش می‌کند تا او رشد کند و مستقل شود. اما مادر مبتلا به عقده یوکاسته در پی آن است که خود را تحت حمایت و حفاظت پسرش قرار دهد. همچنین مادر مبتلا به عقده یوکاسته مهر و محبت پسرش را به صورت انحصاری از آن خود می‌داند و می‌خواهد که تمام توجه او فقط و فقط برای خودش باشد، در حالی که در عشق مادرانه طبیعی چنین حس انحصار طلبانه‌ای وجود ندارد. مادر سالم خوشحال است که پسرش روابط عاطفی سالم با دیگران برقرار کند و زندگی مستقلی داشته باشد. یک مادر رشد یافته باید به جای چسباندن فرزند به خود فضای لازم برای رشد، انتخاب و استقلال او را فراهم کند. رسالت مادری پرورش فردی متمایز و خودآگاه است، نه تحقق نیازهای ناتمام خود از طریق فرزند. مادری که خودش از نظر عاطفی کامل نشده باشد، اغلب تلاش می‌کند این خلا را از طریق وابستگی با پسرش پر کند. اکنون پرسشی که پیش می آید این است: چه مادرانی بیشتر در معرض این عقده هستند؟ از نظر ساسور این عقده در وضعیت‌های متفاوتی
برای این زنان بروز می کند. زن جوانی که پس از دست دادن همسرش ازدواج نکرده، زنی که از زندگی زناشویی خود راضی نیست و نیازهای عاطفی و جنسیش برآورده نمی شود، زنی که به پدر خود چنان وابسته است که پس از ازدواج هم از این وابستگی رها نمی شود و نمی تواند رابطه سالمی با همسرش برقرار کند. از طرفی هاروارد استوارت در کتاب خود فصلی را به تحلیل روانکاوانه روایت اودیپ و یوکاسته اختصاص داده است. او به نوع مجازات یوکاسته و اودیپ اشاره می کند و می گوید جرم اودیپ زنای با محارم و پدرکشی است که به این دلیل به کور کردن خود و تبعید از شهر محکوم می شود. اما یوکاسته که شریک همین جرم بود مجازاتش مرگ است، حلق‌آویز شدن. استوارت معتقد است این تفاوت در مجازات نشان دهنده نگاه متفاوت جامعه یونان باستان به زن و مرد بوده است. البته نوع مرگ نیز قابل بررسی روانکاوانه می باشد. واژه نزدیک از لحاظ مفهومی به عقده یوکاسته بند ناف روانی می باشد که البته از لحاظ معنایی تفاوت‌های عمیقی دارند. بند ناف روانی به رابطه افراطی و وابسته بین مادر و فرزند، معمولاً پسر، اشاره دارد که در آن مادر به جای تربیت فرزند مستقل او را در تمام جنبه‌های زندگی تحت کنترل خود نگه می‌دارد و رشد هویتی و استقلال عاطفی‌اش را مختل می‌کند. این وابستگی مانع از شکل‌گیری روابط سالم اجتماعی و زناشویی فرزند می‌شود. فرزند نه تنها نمیتواند مرزهای سالمی با مادرش ترسیم کند، بلکه در تصمیم گیری ها نیز به جای تکیه بر خود یا همسرش تحت تاثیر مادر قرار می گیرد. این الگو در مورد دختران نیز دیده می شود. بند ناف روانی بیشتر به رفتارهای قابل مشاهده اشاره دارد، در حالی که عقده یوکاسته به لایه‌های عمیق‌تر ناخودآگاه می پردازد. عقده فدرا با عقده یوکاسته شباهت‌های قابل توجهی دارد. عقده فدرا علاقه جنسی مادر به پسر همسر یا پسرخوانده‌اش اطلاق می شود، ولی عقده یوکاسته عشق بیمارگونی جنسی مادر به پسر تنی خود می باشد. با توجه به افزایش میزان طلاق‌ها و ازدواج‌های مجدد در جوامع امروزی، اهمیت توجه به عقده فدرا بیش از پیش احساس می شود. در خصوص این مفهوم در برنامه‌های گذشته بحث شده است. و اما در کیهان بی انتها در سال 1893 سیارکی در کمربند بین مریخ و مشتری کشف شد و نام آن را یوکاسته 899 گذاشتند. حالا تو برایم بگو، آیا تا کنون چنین احساس و رفتاری را در خصوص رابطه بین مادر و پسر دیده‌ای؟ مادری که اجازه ازدواج را از فرزندش بگیرد، عشقی که تبدیل به زنجیر طلایی شود. از تجربه‌ات برایم بگو و این ویدیو را برای دوستانت ارسال کن. گاهی عشق بدون مرز بزرگترین زندانی است که ما برای خود و دیگران می‌سازیم. دکمه سابسکرایب را کلیک کن و زنگوله را فعال کن تا از برنامه بعدی خبردار شوی. در برنامه بعدی به سراغ خدای ترس و اضطراب می‌پردازیم. چرا حمله عصبی از این اسطوره گرفته شده است؟ تا درودی دیگر، بدرود.